خب صدا هست، تصویر هست. 1 2 3. تاریخ فقط قصه شاهان و جنگ ها نیست. اون هست ولی بعضی وقتا خیلی جالب تر از اون. تو این ویدیو درباره یکی از شاید مهمترین و جالب ترین چیزهای تاریخی حرف میزنم که تازه یاد گرفتمش و قبلا هیچی دربارهش نمیدونستم. هانزیاتیک لیگ، اتحادیه هانزا یا لیگ هانزا. من اگر به شما بگم که میخوام درباره یک پیمان تجاری بین المللی صحبت بکنم، شما چی میاد تو ذهنتون؟ احتمالا یه چیزی شبیه اتاق بازرگانی بین المللی ICC یا سازمان تجارت جهانی یا اتحادیه اروپا یا بازار مشترک، مثلا یک سری سازمان مدرن که کاری میکنن که این کشورهایی که توشون عضوند راحت تر بتونن با هم تجارت کنن. تعرفه ها رو تنظیم میکنن، اختلافی بین اعضا باشه برطرف میکنن، یه قانون برای تجارت بین هم مینویسن، با هم دیگه راحت بتونن کار کنن. این ویدیو درباره اتحادیه تجاری حرف میزنم که این کارا رو میکنه یا میکرده، هدفش شبیه اینه، کارکرد شبیه اینه، ولی مال دنیای امروز نیست، اصلا مال دوره مدرن نیست، مال قرون وسطاست، سده‌های میانه، از قرن 12 شروع شده. اصلا اوجش همون قرن 12 13 14 یک پیمان تجاری و دفاعی که اصلش هم در آلمان امروز بوده ولی گسترده بوده در اروپای شمالی، یه سرش در نوفگورود روسیه، یه سرش از این ور در لندن و در بلژیک امروز. بروژ. هانزیاتیک لیگ. اسمش رو احتمالاً شنیدین بدون اینکه بدونین. کجا شنیدین؟ وقتی اسم لوفتانزا رو شنیدین. هانزای لوفتانزا همینه، یا اینجا یا اینجا یا اینجا یا اینجا یا جاهای دیگه. اصلا تو اسم یه سری از شهرها هم هست. تو این ویدیو داستان این هانزا رو تعریف میکنم. نیم ساعت اینا وقتتون رو به من بدید. نتیجه چند ساعت تحقیق و کار و اینهاست. واقعا فکر نمیکنم که پشیمون بشید. داستان واقعا جالب. کجاییم؟ اروپا. میخوایم بریم به اروپای قرون وسطا، یعنی های میدل ایج. تاریخ اروپا سالهای مثلا بین 1000 تا 1300، دوره جنگ‌های صلیبی، دوره چنگیزخان مغول، دوره خلافت عباسی. توی همچین دوره هستیم، این ذهنمون رو ببریم اونجا. هنوز این طرف دنیا که ما هستیم، اروپا هست، آسیا هست، کسی نمیدونه که اون طرف هم آدمی هست، آمریکایی هم هست. توی دوره هستیم که دولت ملت هنوز درست نشده. یک سری از کشورهایی که الان میبینیم مثل آلمان، اینا اصلا یک پارچه نیستن، جمع نشدن، با هم دیگه یکی نیستن. کشورهای پایین دست، هلند، بلژیک، کشورهای بالتیک، اینا کشور نیستن. اصلا کشور خیلی به معنی امروز نداریم، ولی کشور نداریم و شهر داریم دیگه. شهر داریم و یه سری شهرهای قوی هم داریم، از جمله شهری مثل هامبورگ، از جمله شهری مثل لوبک در شمال آلمان. در اروپای قرن 11 تا 13 که رشد جمعیت هم توش زیاد داشتیم، جنگلا رو زمین کشاورزی کردن، تغییرات اقلیمی بوده، دلایل دیگه هم بوده، جمعیت زیاد شده. حالا این جمعیت زیاد خواسته هایی داره، از جمله این که تجارت باید بهتر بشه، کالا بیشتر باید بره بیاد. یه محصولاتی که مثلا از شرق میان، مثل پر، مثل ماهی، مثل فلزات، مثل چربی ها، وکس، از همه شاید مهمتر پوست حیوونا که اینا مثلا از روسیه میاد، اینا بازار پیدا کردن، نیاز بهشون بیشتر شده و باید بیان مثلا به انگلستان، از روسیه، از گوتلند، سوئد، از اینا بیان به انگلستان. این همین مسیری که داریم میبینیم تو نقشه، مسیر اتحادیه هانزاست، یعنی اتحادیه تجاری که روسیه رو از این ور داره وصل میکنه از نظر تجاری به غرب اروپا تا خود انگلیس. و قرن 12 خیلی پل مهمی داره میزنه دیگه، با این وصل کردن این شهرهای بندری در کناره دریای بالتیک و دریای شمال. توی این شهرها، توی این مسیر، اسم بعضی از شهرهاشون هنوز برای ما مهمه، هنوز برای ما هست، از نوفگورود و تالین تا جیدانسک تا گوتلند، هامبورگ، روشتوک، برمن، بروژ، برگن، لندن و کلی شهرهای کوچیک و بزرگ دیگه. یک کنفدراسیونی از شهرهایی در شمال اروپا. از یه نهادی داریم صحبت میکنیم که از قرون وسطا شروع میشه تا دوره مدرن ادامه پیدا میکنه. چه کار میکنه؟ یه سری تاجرن، یه سری بازرگانن از شهرهایی که گفتیم تو نقشه میتونید ببینید که اینا میگن ما منافع مشترک داریم، بیایم با هم همکاری کنیم که به نفع هممونه.
بعد هی بیشتر میشن، تعدادشون زیادتر میشه تا میرسن به 200 خورده شهر در آلمان امروز، در لهستان امروز، در روسیه، در استونی، در لتونی، در سوئد، در نروژ، در هلند، در بلژیک و در انگلیس. مخصوصا در منطقه بالتیک خیلی قدرتمندند و تعداد بسیار زیادی شهر در شمال آلمان عضوش هستند. تجارت گندم، تجارت ماهی، الوار، چوب، اینا همه این چیزا رو کنترل میکنن اونجا. خیلی شهر هستن این لیگ هانسا و توی خیلی از این شهرهای امروز نشانه‌هایی از اون دوران رو هم میشه دید. تو ساختمونا، توی موزه ها، توی یادمان ها. اتحادیه دارن یعنی چیکار میکنن؟ یعنی گفتیم باید از منافع هم محافظت کنن، منافعشون رو باید یکی کنن. توی خیلی از چیزا شما یه تاجر اگه باشی، همه جا بخوای انبار داشته باشی، همه جا پست داشته باشی، محافظ داشته باشی، گارد داشته باشی، از اینا نگهداری کنی، خب خیلی هزینه زیاد میشه دیگه. یه کارکرد ساده شو داریم میگیم. ولی اگر مثلا چند تا تاجر دیگه با هم جمع بشید، این هزینه های اداره کردن انبارها، اداره کردن تجارتخونه ها سرشکن بشه، قدرت چون زنیتون زیاد بشه، این خب خیلی قصه عوض میشه. انبار داشتن توی این همه شهر یعنی که شما بازار رو، عرضه به بازار رو خودت میتونی کنترل کنی، هم برای اینکه مثلا قیمت زیاد نشه به هم بریزه، هم برای اینکه کم نشه گرفتاری بشه، قیمتای ثباتی داشته باشن، عرضه و تقاضا یک تناسبی همیشه داشته باشن. بیش از هر چیزی تجارت راحت بشه برای خودشون، بین خودشون دیگه. این اتحادیه‌ای که داریم نمیگیم تجارت آزاد جهانی برقرار کردن، بین خودشون دارن این کارا رو میکنن. تجارت در دنیای اون روز هم پر بود از تعرفه مالیاتی که اینا میگرفتن از همدیگه، شهرها و کشورهای مختلف، ولی اینا بین همدیگه تعرفه ها و عوارض رو برداشته بودن. خیلی به نظرم پدیده جالبیه. من وقتی باهاش آشنا شدم، اولین جایی که ذهنم رفت این بود که اگه امروز میبینم کشورهای اروپایی خیلی راحت با هم تجارت میکنن، بین کشورهای در شمال اروپا مخصوصا اصلا انگار مرزی نیست توی یه سری چیزا، شاید یه ریشش هم یه همچین سنتاییه، یه همچین جاهایی بوده دیگه. بعد به اینم فکر کردم که چطوریه که تاجرها میتونن از شهرهای مختلف بیان با هم دیگه ببندن. بالاخره اینا توی یه شهر دیگه هستن، چطوری یه قدرتی درست میکنن که بعضی از خود قدرت اون شهر بزرگتره، اینا از شهرهای مختلف دارن میان. مثلا قدرت سیاسی نبود که این تاجرها تونستن بیان و بشن قدرت سیاسی، کسی جلوی اینا نبود. و فکر میکنم جواب اینم پیدا کردم. نکتهش اینه که انگار وقتی که میگیم اتحادیه تاجرها بود، در واقع داریم میگیم اتحادیه شهرها بود. اتحادیه بین این شهرهایی بود که قدرت توشون دست تاجرها، دست بازرگانها بود. نگاه کلا تجاری بود، دنبال سود بیشتر در این مسیرهای طولانی تر با شرکای بلند مدت تر. یک مدل اینطوری انگار داشتن. و چطوری اداره میکردن این لیگ رو؟ یه مرکزی داشت در شهر لوبک در شمال آلمان امروز، زبان اداری داشت، زبان لو جرمن همشون صحبت میکردن. در شمال آلمان امروز و نزدیک هلندی امروز هم هست زبانش. یه پارلمانتوری داشت، یه هانسا تاک داشت و همین عملاً رهبریش میکرد، ادارش هر شهری نماینده‌ای میفرستاد اونجا بسته به اندازه شهرش و تعداد تاجراش لا بود و حجم تجارتش و اینها. یه فرمی از دموکراسی در ادارش داشتن. جالبه. و این نماینده ها می اومدن از مثلا منافع شهر و تاجرای شهر خودشون دفاع میکردن و کمک میکردن که منافع جمعی رو حفظ کنن و گسترش بدن، قانونگذاری کنن برای این مسیر، تو این مسیر در تجارت بین هم دیگه، جریمه بذارن برای کسی که تخلف بکنه از این قانون ها. یه چیزایشو که میخونی واقعا انگار که کم از قدرت سیاسی نبودن، امپراتوری مستقلی بودن، انقدرم گنده است از اونجا تا اینجا و انقدر اختیار عمل سیاسی هم داره، یعنی کاری که میخواد و کارهایی که میخواد رو داره میکنه. عمرش هم که حالا انقدر زیاده، حالا بعدش میگم شاید مثلا اونطوری باید بهش نگاه کرد بیشتر، ولی این اشتباهه. اینطوری که من فهمیدم به شکل یک واحد سیاسی نباید بهش نگاه کنی. واقعا اتحادیه تجاری بوده بین یک سری شهرهایی. حالا یه سری کارهای جزئیاتی عملیاتی مهم هست که باید بکنن، مثلا شبیه این که باید یه استانداردی درست کنن بین خودشون برای مثلا واحدهای اندازه‌گیری، وزن و حجم و اینا. احتمالاً یه سیستم اندازه‌گیری که بشه اعتماد کرد که تو مثلا میگی تو این انقدر ماهیه، حتما هم انقدر ماهیه، مهرش که بشه دیگه من لازم نباشه دوباره مثلا هی چک های مختلف بذارم. یک توافقای پروتکلای اینطوری احتمالاً باید درست می‌کردن. یه سیستم
حواله کردن درست کردن، خرید و فروش کردن بدون اینکه پول و نقد رو بخوای شما جابجا بکنی. یه سیستمای حسابداری که واقعا برای اون موقع خیلی پیچیده است، احتمالاً از نووگراد تا لندن همه بتونن دنبال کنن، همه بتونن بفهمن، چون مرکزش میگیم در لوبک بود ولی بالاخره توی همه این شهرهای دیگه دفتر داشت. توی خیلی از این شهرها انبار داشت و دفتر داشت. اینطوری بود که میتونستن از واقعا موضع قوی حضور داشته باشن و مذاکره بکنن. و چند قرن داشت کار میکرد، سیستم ادارش پخته تر شده بود، سیستم حقوقی داشت که اختلاف اگر به وجود آمد بینشون که میآمد حل و فصلش بکنه، قانوناش هی مفصل تر میشد، غنی تر میشد. اینا باز دقت کنیم دیگه از منطقه ها و شهرها و کشورهای مختلفن به اصطلاح امروز، منتها دارن اون توی اتحادیه بر خودشون تعرفه های گمرکی رو تعیین میکنن، این کوتاها رو تعیین میکنن، حتی یه ناوگان نظامی داشتن. یعنی برای اینکه امنیت کشتیاشون و باراشون رو تأمین کنن، کشتیاشون رو میتونستن تبدیل کنن به نظامی اگر لازم بشه و واقعا قدرت زیادی هم میشد وقتی که همه این شهرها می اومدن کنار هم. نمونه هم داره، دانمارک وقتی اومد عوارض گذاشت واسه کشتیایی که میخواستن از اینجا رد بشن بین سوئد و دانمارک که تنگه خیلی مهمیه، اینا با کشتی‌ها رفتن محاصرهش کردن و قطع کردن دسترسی دانمارک و چند سال کشمکش بود تا نهایتاً به توافق رسیدن. یعنی ارتش پادشاه دانمارک جنگید با ارتش اتحادیه هانسا، عملا ارتش لیگ هانسا و شکستش داد. خواسته‌هاشو تونست تحمیل کنه، به نروژ تونست خواسته‌هاشو تحمیل کنه باز با یه محاصره‌ای. چنین قدرتی بود که تونسته بود با وصل کردن شهرهای مستقل به هم، داوطلبانه وصل کردنشون به هم، نه اینکه مثلا اشغالشون بکنه کسی دیگه، اینا داوطلبانه به هم وصل شدن، متحد شدن، یه جور مونوپولی اقتصادی درست کردن و برای مدت زیادی موفق بودن. یک اتحاد محکمی داشتن بین خودشون که یه طوری بود که انگار به شهری که صدها کیلومتر اون طرفتر ازشون نزدیکترن تا اون شهر کناری خودشون که در اتحادیه نیست. به جنس این شهر کناری تعرفه میبندن، به اون دوری تعرفه نمیبندن. دور هم جمع شده بودن، لیگ هانسا شده بودن، دیوارشون به شهر همسایه بلندتر بود از اون دیواری که بین مثلا نووگراد بود و لندن که خیلی شهرهای متفاوتی هن، خیلی دورن، هیچ ربطی به هم دیگه نداشتن، ولی در تجارت یه سری کالاهایی خیلی خیلی انگار نزدیک بودن. در واقع اینطوری هم میشه بهش فکر کرد که شهرهای بندری شهرهایی هستن که به دریا باز هستن و اینطوری شاید به هم نزدیکترن تا خیلی وقتا به شهرهایی که توی خشکی هستن و تو همون اقلیم هستن. و این یه جاهایی البته خب باعث جنگ داخلی هم شد، مثل گوتلند این باعث مشکلات شد بین همین شهر لب آب و اونایی که خورده توتر هستن. تجارت آزاد با همه نبود، واقعا نبود. تجارت داخلی بین خودشون آزاد بود، منتها با غیر خودی ها خیلی هم سفت و بسته بودن. نوآوری خیلی کردن در خودشون، کشتی‌های خودشون رو طراحی کردن. یه بالتیک کاگ طراحی کشتیایی بود که اینا ساختن که در سواحل کم عمق بالتیک هم بتونه بره و لنگر بندازه و بتونه بار زیاد ببره. اصلا طراحی شده بود به عنوان کارگو شیپ، مثل مادر و پدر این کارگو شیپ‌های امروزی احتمالاً. کشتی‌های زشتی بود، تند نمیرفت ولی بار می‌زدن، 80 تن 100 تن بار میزدن که بین این شهرها جابجا بشه. یه جای عدد شهرها رو گفتم 200 واقعا عددی که دربارش میگن متغیره، چون احتمالاً در زمانهای متفاوت فرق میکرده، سطح عضویت شهرها هم فرق میکرده، ولی رو نقشه ببینید تعدادشون واقعا زیاده. خیلی شهرهای معروفی که ما امروز میشناسیم توشون هستن. بعضیا در هسته اصلی ان، بعضیا همکاری دارن، بعضی از اینایی که همکاری دارن توشون مثل برگن نروژ یا مثل کینگزلین انگلیس یا لندن، اینا اونجا اون ساختمونی که دارن رو بهش میگن کنتور. به اون دفتری که داره اتحادیه در اون شهر بهش میگن کنتور، که همون کلمه‌ای که امروز در زبانهای اسکاندیناوی معنی دفتر کار، معنی آفیس، معنی این چیزها هم میده. نیروی جوونشون رو میفرستادن تو این کنتورها توی کشور و شهرهای مختلف، اونجا تربیت بشن، پادویی کنه، یاد بگیره، بیاد بالا، بتونه مستقل بشه، مثلا کم کم برای خودش تجارت بکنه. اینا هم دیگه بعد از چند قرن سیستم داشت دیگه. یعنی میگم از قرن 11 12 شروع شد، قرن 13 و 14 خیلی قوی بود، کلا 500 سال این اتحادیه بود تا نیمه قرن 17 جمع شد، سالهای 1600 جمع شد. شروعش و قدرتش ولی در دنیایی که حواسمون باشه آمریکا هنوز کشف نشده، یعنی دنیا هنوز همون دنیای قدیمه،
برای همینم اینجا خیلی جای مهمیه. شهرهایی که دور دریای بالتیک و دریای شمال هستن، حتی در انگلستان اون موقع این بندرهای شرقی مهمترن که روشون به سمت بقیه دنیای شناخته شده است تا مثلا اون طرف تا لیورپول. این باز دوباره خود ممکنه درکش برای ما سخت باشه، ولی خب نقشه دنیا تو ذهن اینا خیلی محدودتر از اونی بود که ما الان میدونیم و میشناسیم. همه این شهرها ولی خب با هم برابر نبودن. بعضیا در اتحادیه قوی تر بودن، مثل لوبک، مثل هامبورگ، مثل برمن. بعضیا هم نه، ولی عضو بودن، منتها خب همه به قوی تر شدنش کمک میکردن و همه از قوی بودنش فایده میبردن. و اتفاقا اهمیتش هم وقتی کم شد، قدرتش وقتی کم شد که دولت ملت ها به شکل امروزی شروع کردن شکل گرفتن و قدرتمند شدن. از قرن 16 و 17 اینا هم دیگه کم کم زورشون از دولت ها کمتر شده بود، مسیرهای جدید هم برای تجارت باز شده بود، اون مونوپولی که اینا داشتن دیگه اونقدر مفید نبود. یه سوال دیگه که من داشتم این بود که چی شد که تموم شد دوران قدرت لیگ؟ بالاخره پایانش چطوری بود؟ به نظرم الان خوبه که اینو اینطوری جواب بدیم که ببینیم چی جاشو گرفت، یعنی وقتی که این رفت کنار چی به جاش آمد. قدرت‌های دریایی بعدی که سر بلند کردن در اروپای اون روز، اونا هم از همین منطقه آمدن. بریتانیا، کمپانی هند شرقی هلند، اینا هم از یه نظرهای شبیهن، اینا هم قدرت‌های دریایی بزرگن، ولی اینا دیگه از اتحاد شهرها نیومدن، اینا از توی کشورها آمدن بیرون. تاجرای انگلیسی الان زور بهشون میومد که یه همچین مونوپولی بخواد از این طرف بهشون اعمال بشه. ضمن اینکه تجارت با دنیای جدید هم داشت رونق میگرفت، رو به سمت غرب و آمریکا بود. حالا دیگه کینگز لین نبود که مثلا بندر پر رونقی میتونست باشه برای آینده، لیورپول بود. این طرف انگلیس داشت مهمتر میشد. و میگم افول هانزا خب همزمان بود با اوج گرفتن هلند. هم هلندی‌ها شروع کردن خودشون تا بالتیک آمدن و تجارت کردن و دیگه بی‌نیاز از هامبورگ و هانزا شدن. کلاً هم مسیر تجارت به سمت آتلانتیک باز شده دیگه. ولی خب همه شهرها مثل هم نمیافتن. هامبورگ همچنان در قرنهای بعد بندر مهمی میمونه، ولی مثلا لوبک کلاً از رونق میفته. احتمالاً به جز موقعیت جغرافیایی چیز دیگری که اینو توضیح میده اینی که این دوتا شهر به این تغییر چطوری واکنش نشون دادن، به سربلند کردن رقیب چطوری واکنش نشون دادن. لوبیک در برابر تغییرات محافظه کارتر شده انگار، مثلا تبعیض قائل میشدن اینا دیگه به نفع تاجرهای خودی اعضای لیگ. اینو حفظ کرد، نگه داشت، مونوپولی سعی کرد بازی کنه. هامبورگ ولی بیشتر خودش رو باز کرد و با زمان تغییر کرد و همچنان بعد از هانزا هم شهر مهمی موند. توی خیلی از این شهرها همین امروز هم رد پای هانزا رو میشه دید، هم روی سری از ساختمان‌های دوره میشه دید، هم توی یه سری ارتباطات و مشابهت‌های فرهنگی که بین شهرهای هانزایی هنوز هست. تو پرچم یه سری شهرها هنوز این رنگ قرمز و سفید هانزیاتیک لیگ هست. تو هامبورگ اگه پلاک ماشینا رو نگاه کنی HH داره اولش، هانساشتات، شهر هانزایی هامبورگ اسمش اصلا. باشگاه فوتبال داریم، هانزا روشتوک داریم. تو اسم یه سری برندها، تو اسم یه سری از نهادها، اینا رو قبلا احتمالاً دیدیم، منتها ممکنه که اون موقع ندونسته باشیم که چیه، ولی الان دیگه برای من هانزا اسم مشخصیه، میدونم یعنی چی. دفعه بعد که ببینمش اینو میدونم و میدونم که اتحادیه‌های تجاری بازرگانی در اروپا چه قدمتی دارن. هانزیاتیک لیگ از مهمترین چیزایی به نظرم که من تا کمی پیش هیچی ازش نمیدونستم. همه نشانه‌های ظاهری و غیر ظاهری نشون میدن که چه چیز بزرگ و قدرتمند و مهمی هم بوده. به قول یک مورخی میگفتش که اینا اینترنشنال بودن قبل از اینکه اصلا نیشن وجود داشته باشه، بین المللی بودن قبل از اینکه ملت باشه. امروز وقتی در اروپا صحبت میشه درباره رابطه بین کشورهای اروپایی که چطوری باید باشه، گاهی بعضیا لیگ هانزا رو مثال میزنن. بعضیا میگن اروپا رو نباید متشکل از ملت‌های مختلف ببینیم، باید از منطقه‌های متفاوت ببینیم. ملت‌های مختلف نیست. اونایی که اروپا رو فدرالی میخوان یه همچین فکری رو دنبال میکنن، دور از مفهوم دولت ملت. برمیگردم به دوره‌ای که نشنالیسم انقدر جایگاه مهمی نداشت در ذهن‌ها. الان دنیا عوض شده، کشورها هستن که قدرت دارن، مرزهای فرهنگی، زبانی، قومیتی نیست که قدرت سیاسی میاره، شهرها نیستن که میاره. و به نظرم نگاه کردن به چیزی مثل هانزیاتیک لیگ یه خورده تصویر ما رو از گذشته دقیق‌تر و واقعی‌تر میکنه دیگه. تاریخ اقتصاد، تاریخ تجارت، تاریخ چیزها و پدیده‌ها، این هم در کنار تاریخ کشورها و جنگ‌ها و پادشاهان و اینا، یه چیزیه که دیدمون رو کامل تر میکنه.
من این ویدیو رو اول پایانش رو همینطوری نوشته بودم که الان بود. جمع‌بندیم همینی بود که الان گفتم درباره میراث و اهمیت هانزیاتیک لیگ. اما بعد از یه مدت فاصله وقتی برگشتم بازنویسی بکنم متنشو، یه دید دیگری هم بهش پیدا کردم. ما تاریخ مدرن اروپا رو که نگاه می‌کنیم می‌بینیم وقتی که آلمان متحد شد کشور جدیدی، خیلی سریع قاره اروپا خودش رو در مقابل آلمانی هایی دید که میخواستن بهش مسلط بشن و از روسیه تا انگلیس رو مثلا داشته باشن و نه یک بار بلکه 2 بار. و بعد از جنگ هم با اتحادیه اروپا دوباره آلمان قدرت اول قاره موند و تأثیرش در قاره اگر نه تأثیر سیاسی حد اکثر اقتصادی واضحه. یعنی حتی شده حالا با صرف نظر از قدرت سیاسی ولی با تثبیت قدرت تجاری و اقتصادی آلمان قدرت اول اروپاست. این مخصوص دوران مدرن شاید نباشه. شاید اصلا اگه اینو فقط بهش در بعد از تشکیل کشور آلمان نگاه کنیم اشتباه باشه. حتی به زمان پروس برگشتن هم شاید کافی نباشه. شاید همین هانزیاتیک لیگ یه نشونه دیگری به ما بده از اینکه این ماجرا قدیمی تر از اینه، که در قرون وسطا هم یک شهرهایی در شمال آلمان، یعنی مردمان جرمنی، انقدر قوی کردن خودشون و شهرهاشون رو که تجارت رو از نوگورود روسیه امروز تا کینگزلین تا بروژ اومدن گرفتن دست خودشون. کشور آلمان نیست، هنوز 5 قرن مونده که آلمان بخواد کشور بشه، ولی مردمان جرمنیک هستن و چنین حالی هم دارن. نهادی میسازن با هدف مشخصی که تجارت رو بین خودشون بهتر بکنن و تو دنیای اون روز این رو چنان خوب اجرا میکنن با علم و امکانات 8-9 قرن پیش، 10 قرن پیش، این همکاری بین خودشون رو برای هدف مشترک، برای اون خیر عمومی که تعریف کردن، یه طوری اجرا میکنن که میتونن 600 سال 700 سال ادامش بدن. کمتر چیزی هست که این همه عمر کنه، کمتر امپراتوری هست که اینقدر دوام آورده باشه، ولی اینا آوردن، سیستمشون کار کرد و مدتهای بسیار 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 زیاد تونستن با هم همکاری کنن. و بعضیا اصلا میگن یه دلیل این که اروپای شمال غربی شروع کرد ثروتمند شدن همین شبکه قدرتمند تجاری اینطوری بود. این چیزی بود که من توی بازنویسی دوم متن این ویدیو بهش رسیدم. کنجکاوی ما درباره تاریخ آلمان و کشور آلمان همچنان ادامه داره، هم خود کشور هم بعضی از شهرهاش، از جمله هامبورگ و برمن که شهرهای مهم لیگ هانزا هم بودن. امیدواریم که اینها رو هم ببینید و ازشون خوشتون بیاد. دم شما گرم.